دیگه از مردن نمیترسم، چون یک بار تجربهش کردم و به بهترین تجربه زندگیم تبدیل شد. امروز میخوام تجربه خانم وسلینک رو براتون روایت کنم و پیشنهاد میکنم کسایی که به صورت حرفه‌ای تر این تجربیات رو دنبال میکنن این ویدیو رو ببینن. این رو واسه یه بازارگرمی نمیگم و مثلا برای ویو گرفتن و اینجور حرفا. این ویدیو مناسب کسایی هستش که زیبایی‌های دنیای بعد از مرگ رو درک کردن. خب، مثل همیشه تجربه رو از زبون تجربه‌گر براتون روایت میکنم. من آناستازیا پسلینگ هستم و توی یه منطقه روستایی و محروم میشیگان بزرگ شدم، توی یک خانواده‌ای که متاسفانه پر از آزار و مشکلات و مسموم بودش. تصور کن از اتوبوس مدرسه پیاده میشی در حالی که نمیدونی اون شب غذایی برای خوردن داری یا نه. بسته به روز، ماه یا سال ممکن بود برق، تلفن و چیزای دیگر رو نداشته باشیم. ما مثل مناطق شهری همسایه یا جامعه‌ای حتی کوچیک رو هم دور برمون نداشتیم. کسی نبود که بتونیم بهش پناه ببریم. توی همچین شرایطی تک فرزند بودن و نداشتن منابع کافی باعث شد که مجبور باشم خودم از خودم مراقبت کنم. بعد از گذروندن اون دوران فقط میخواستم که مطمئن باشم که میتونم از خودم و بچه‌هام حمایت کنم. همیشه به ما میگفتن که برای رسیدن به موفقیت باید توی مسیر شغلی رشد کنیم. برای همین تصمیم گرفتم هدفم این باشه که توی مسیر کاریم پیشرفت کنم. اوایل 20 سالگی ازدواج کردم و اولین بچم رو به دنیا آوردم. اواخر 20 سالگیم هم فرزند دومم رو داشتم و اون رو به دنیا آوردم. از میشیگان به شیکاگو نقل مکان کردم و اونجا بود که مسیر حرفه‌ای من واقعا شکل گرفت. از یه کارمند ساده شروع کردم. توی شرکت من یه کارمند ساده بودم و تا جایگاه معاونت هم پیش رفتن. میگن وقتی از یه خونه پر از آزار، مخصوصا جایی که اعتیاد به الکل توش بیداد میکنه، بیرون میای، معمولا دو تا راه بیشتر نداری: یا خودت معتاد به الکل میشی و یا به یه آدم معتاد به کار تبدیل میشی. خب من هم راه دوم رو انتخاب کردم و شدم یه آدمی که غرق در کاره. با این حال یه مادر خیلی فعال هم بودم، یه مادر فوتبالی، مربی تیم بچه‌ها، عضو انجمن اولیا و مربیان. میخواستم همه چیزایی که خودم نداشتم رو برای بچه‌هام فراهم کنم. برای همین تمام انرژیم رو گذاشتم روی این که اونا زندگی داشته باشن که لیاقتش رو دارن. زندگیم پر از مشغله بود. کارم عالی پیش میرفت. بچه‌هام توی کلی فعالیت شرکت داشتن. من همیشه در حال تکاپو بودم. اما همین چیزای ساده و روزمره زندگی، چیزایی که معمولاً نادیدشون میگیریم، مثل وقت دکتر، دندون پزشک، کارهای روتین، همینا بودن که بالاخره گریبان من رو گرفتن. دسامبر 2019 بود که مجبور شدم یه عمل دندونپزشکی خیلی سخت و تهاجمی انجام بدم. عملی که در نهایت مسیر زندگی من رو تغییر داد. این یه پروسه چند مرحله‌ای بود که چندین ساعت طول کشید. دندون پزشک من رو روی صندلی نشوند و ماسک رو روی صورتم گذاشت تا با گاز مخصوص بدنم رو ریلکس کنه. توی اون حالتی که قرار گرفته بودم که خودم بهش میگم حالت نیمه هوشیاری، یه جایی بین هوشیاری و بیهوشی کامل، یعنی نه کاملا بیدار بودم نه کاملا بیهوش، توی یه فضایی میونه این دوتا حالت بودم. این کار باعث میشد که این عمل سخت و سنگین یکم قابل تحمل تر بشه. همونطور که روی صندلی دراز کشیده بودم و دندونپزشک پشتش بهم بود و داشت وسایلش رو آماده میکرد، یهو یه حس خیلی عجیب بهم دست داد. احساس میکردم که هر بار که نفس میکشم از بدنم بیرون میام و دوباره به بدن خودم برمیگردم. با هر نفس انگار یکم بالاتر میرفتم و بعد یکو به بدنم سقوط می‌کردم. هر دفعه حس می‌کردم که ارتفاعم داره بیشتر میشه. انگار که
داشتم قدم به قدم از بدنم جدا می‌شدم، چون هیچ وقت تجربه همچین عملی رو من نداشتم. نمیدونستم این حس طبیعی یا نه. مثلا باید چیزی میگفتم یا باید نگران میشدم. یه نفس دیگه کشیدم و این بار از کل بدنم بلند شدم، روی هوا شناور شدم و حدود 1 متر بالاتر رفتم. همون لحظه با خودم فکر کردم که شاید الان باید چیزی بگم، ولی قبل از اینکه بتونم واکنش نشون بدم دیگه توی بدنم نبودم. قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو، ازتون میخوام که با زدن دکمه عضویت توی کانال ما بهمون انگیزه ادامه حرکت رو بدین و کمک کنید که این تجربیات بیشتر دیده و شنیده بشه. نزدیک سقف بودم و از بالا داشتم به بدن خودم نگاه میکردم. خودم فکر میکردم که من این بالا چیکار میکنم. شاید این سوال منطقی به نظر بیاد، ولی اگه دقیق‌تر بهش فکر کنیم مفهوم عمیقی رو پشت خودش داره. من دیگه توی بدنم نبودم، اما یه بخش دیگه از خودم بودم و کاملا هم آگاهی داشتم. میپرسیدم که من چرا اینجام؟ اصلا با بدن پایینیم هم هیچ ارتباطی نداشتم. واقعا کی بودم؟ فقط میدونستم که بخشی از خودم هستم که از بالا روی سقف به بدن فیزیکیم دارم نگاه میکنم. تمام اضطرابی که قبلا داشتم حین اون تجربه دیگه وجود نداشت. در حقیقت اصلا دیگه به بدن پایینیم اهمیت نمیدادم. میدونستم که اون بدن مال منه و میتونستم شناساییش کنم، اما هیچ ارتباط دیگه ای باش نداشتم. فکری که بعدش به ذهنم رسید این بود که آیا من مردم؟ یهو برعکس شدم و نگاهم رو به سقف شد و به فاصله چند اینچ یه حس شگفت‌انگیز درباره گرد و غبار، ترک‌ها و کاشی‌های سقف داشتم. منظورم جزئیات معجزه‌آسا و زیبا بودن. میخواستم ساعتها بهشون نگاه کنم، مثل یه بچه‌ای که توی دیزنیلنده و به همه چیز داره نگاه میکنه. شاید فکر نکنی چیزی به این سادگی بتونه اینقدر زیبا باشه، ولی من بهش فکر میکنم، میبینم دلیل زیباییش این بود که داشتم از چشمهای اون چیزی که من بهش میگم روح داشتم بهش نگاه میکردم. انگار یه دریچه پایین اومد و من دیگه توی مطب دندون پزشکی نبودم. وقتی چشامو باز کردم خودمو یه جای گرم و نرم، پر از آرامش و لذت و در عین حال تاریک دیدم. همینقدر پارادوکس داشت. من اسمش رو خلأ میذارم، چون وقتی چشامو باز کردم توی یه تاریکی مطلق بودم. هیچ نقطه نورانی هم اطرافم نبود که بتونم ببینم و تشخیصش بدم، ولی این حس اصلا ترسناک و ناراحت کننده نبود. در واقع حس آرامش و لذت بخشی بود، مثلا برگشتن به خونه. یه آگاهی خاص داشتم و میدونستم که به یه وحدت متصلم، یه خوشبختی و تکامل که خودم هم جزئی از اون بودم. اون بخشی از من و من بخشی از اون بودم. هیچ جدایی هم بین ما نبودش. عشقی که واقعا سخت میشه توصیفش کرد. حتی زیباترین تجربیاتی که اینجا توی بدن فیزیکیمون داریم، مثلا تولد یک کودک یا عاشق شدن، در مقایسه با اون عشق بی قید و شرط، چیزی که اون طرف تجربه میکنی، چیزی به حساب نمیاد. وقتی این تجربه رو میکنی دیگه نیاز به فکر کردن نیست، چون تبدیل به بخشی از وجودت میشه، به یه دونستن تبدیل میشه. بنابراین اسم اونجا رو گذاشتم عالم وحدت، چون برام کاملا واضح بود که اینجا نمایانگر تمام ارواحیه که تا الان بودن و یا در آینده قراره که به اینجا بیان. تمام تجربیات هر روح به طور کامل قابل دسترس بود برا من. سعی میکنم یه تشبیه پیدا کنم تا وسعت این مکان رو توضیح بدم. هر تجربه‌ای که هر روح روی کره زمین تا حالا داشته یا قرار داشته باشه رو در نظر بگیر. الان روی سیاره 8 میلیارد نفر آدم دارن زندگی میکنن، ولی آدمای زیادی قبل از ما هم بودن و بعد از ما هم قراره وجود داشته باشن. تصور کن تمام این تجربیات روی یه دونه شن قرار بگیره. حالا
تمام دونه‌های شنی که روی این سیاره وجود دارن رو تصور کن که هر دونه نمایانگر تمام تجربیاتی باشه که ارواح در زمین داشتن. این فقط یه اشاره کوچیک به وسعت این مکان، این وحدت و این تکامل بود. انگار که من داشتم واردش می شدم. وارد ارتباط با تمام این تجربیات از همه ارواحی که در زمین زندگی کردن. فراتر از این، من هم بخشی از اون تجربیات بودن و اونا هم بخشی از من بودن. هیچ چیزی به اسم زمان وجود نداشت. نه گذشته‌ای بود، نه آینده‌ای. فقط اون لحظه وجود داشت. لحظه‌ای که تمام این تجربیات کاملا در دسترس بودن. فقط نمیتونستم سوالی بپرسم، مثلا اینکه چرا این اتفاق داره توی زندگی من برای من اتفاق میفته یا چرا اینجوری شده، چون اون بخشی از خودم که به این ارتباط وصل بود میدونست که جوابها اونجاست و کافیه که وارد آگاهیم بشه. تنها چیزی که میتونستم انجام بدم این بود که کنجکاو باشم. من خودم رو در حال گسترش به سمت این تکامل و وحدت می‌دیدم و در حال پیوستن بیشتر و بیشتر به این وحدت بودم و هر وقت که نسبت به چیزی کنجکاو می‌شدم اون رو به درون خودم می‌آوردم. کنجکاوی من هم بیشتر می‌شد و من می‌خواستم که بیشتر بدونم. حالا که برگشتم، چیزی که تونستم کشف کنم اینه که این آگاهی بی‌پایان چیزی نیست که بتونم به زندگی فیزیکیم برگردونم. بعضی از جنبه‌هاش رو تونستم با خودم بیارم که خیلی هم واضح بود و میتونستم نگهشون دارم. ولی بخش دیگه از اونها رو که حس میکنم که ممکنه تمام عمرم طول بکشه تا بتونم پردازششون کنم و بهشون وصل بشم رو نتونستم با خودم برگردونم. من توی یه مکانی پر از زیبایی و عشق و ارتباط بودم. هیچ تمایلی به برگشت و هیچ آگاهی از زندگی فیزیکیم هم نداشتم. در حال گسترش به سمت این وحدت بودم که یهو به بدن خودم برگشتم. چشامو باز کردم و خیلی گیج و سردرگم بودم. تنها چیزی که در اون لحظه یادم میاد این بود که دلم میخواست این ارتباط بیپایان، این عشق رو با خودم نگه دارم، چون حس میکردم مثل شن داره از دستام سر میخوره و از بین میره. هر چقدرم که تلاش میکردم تا نگهشون دارم و برگردم، انگار پرده یا دریچه‌ای بین این دنیا و اون دنیا بودش در حال بسته شدن اون دریچه. دیگه هیچ بخشی از وجودم هیچ وقت از مرگ نمیترسه، چون مرگ زیباترین، معجزه آساترین و پرعشق‌ترین بازگشت به خونه است. چیزی که برام جالبه اینه که نمیدونم مدت خیلی کوتاهی از بدنم خارج شدم یا چند دقیقه طول کشید، چون توی دنیای دیگه میتونی تجربه‌ای داشته باشی که احساس کنی یه عمر طول کشیده، در حالی که زمان فیزیکی که گذشته ممکنه فقط چند ثانیه بوده باشه، 10 ثانیه مثلا بوده باشه. بعد از اون اتفاق شروع کردم به جستجو برای فهمیدن اتفاقی که افتاد. خیلی ممکنه این رو به عنوان چیزی که ناشی از مواد مخدر باشه در نظر بگیرن. قبلا چنین تجربیاتی هم داشتم، خیلی متفاوت بودن چیزی که در اون دنیا من تجربه کردم. این تجربه باعث شد که یه آگاهی توی من شکل بگیره که قبلا نداشتم و هیچ چیزی هم نمیتونه اون آگاهی رو تغییر بده. تا روزها، هفته‌ها، ماه‌ها، سال‌ها بعد از اون از طریق ارتباط با انجمن بین‌المللی مطالعات نزدیک به مرگ و گروه‌ها و تحقیقات تونستم تا اسم و اصطلاحی برای این تجربه پیدا کنم. خیلی محدود بود اطلاعات در این باره. از اون زمان من به یه مصرف کننده مشتاق از تمام داستان‌های نزدیک به مرگ تبدیل شدم. اینا برای من جذابیت زیادی دارن. میتونم بگم که بزرگترین تحول، تغییر توی زندگیم این بود که این تجربه رو من تجربه کنم و توی چند سال آینده متوجه شدم که دیگه مثل قبل انگیزه‌ای برای کار کردن یا بهتر بگم اون شغل شرکتیم ندارم. دیگه چندان به ایده بالا رفتن از نردبون شرکتی یا پیدا کردن موفقیت و اینجور چیزا به اون شدتی که قبلا بود فکر نمی‌کنم. من از شغل شرکتیم استعفا دادم و الان یه استدیو سلامت جسمی، روحی و ذهنی باز کردم که تمرکز اصلی اون کمک به مردم برای اتصال به خود واقعیشونه، برای پیدا کردن قسمتی از وجودشون که من بهش میگم روح.
تو دوران کودکیم همیشه از خودم میپرسیدم که هدف زندگی چیه. این سوال کاملا طبیعی بودش، چون اون زمان به نظر میرسید که زندگی هیچ معنای یا ارزشی نداشته باشه. اما بعد از تجربه نزدیک به مرگم میتونم با اطمینان بگم که دیگه هیچ وقت این سوال رو از خودم نمیپرسم. هدف ما از بودن در اینجا اینه که تجربه کنیم و در نهایت عشق بی قید و شرط رو پیدا کنیم. اگر از دیدن این تجربه لذت بردید که لایکش کنید. اگه تجربه نزدیکی به مرگ دارید حتما به این آیدی پایین، آیدی تلگرامه یا این شماره‌ای که این گوشه براتون میذارم، برای من ارسالش کنید اگر دوست دارید که باهاتون مصاحبه‌ای صورت بگیره. این دوتا پلیلیست رو هم از دست ندید و تا انتشار یک پرونده دیگه، خدا نگهدار.